داشت میرفت به تور سینا برای مناجات. در بین راه کسی رسید، شروع کرد شیش کردن، التماس کردن و گفت من گناه کردم، گناه بدیم کرد و میری از خدا بخواه از من بگذر. بعد گناهشو گفت بسته موسی چیکار کرده. از موسی رفت و یادشم بود، عرض کرد به خداوند که آره این جلمه ها گرفت و خلاصه روزش میطلبه و مشمول رحمت و مغفرت قرار. خطاب رسید به از موسی، هم بخشیده من بخشیدم فقط برو بهش بگو من از تو یک گله دارم. گلم اینه که چرا به تو گفت اینه؟ چرا به تو که تو مطلع بشی که هر وقت چشم تو بیفته خجالت بکشی. من نمیخوام به این که بنده من از کسی خجالت بکشی.